سلام خدمت بنده های بنیاد مهربانی. دوستای عزیز، قسمی که ما قبلا یادآور شدیم، ما در یکی از خانواده های نیازمند آمدیم و وضعیت از اینا طوری که ما قبلا هم گفتم در اینجا کار پیدا نمیشه، وضعیت مناسب نداره. ما دفعه قبل یک خیلی کمک ناچیز کردیم و باز هم اینا نیاز به کمک داره. دوستای عزیز، این مردی را که شما میبینین، اینا از ناحیه چشم و کمر چشمش یک ذره نابینایه و همچنین از ناحیه کمر هم ما مشکل دارم، کارهای سنگین کردن نمیتونم. متاسفانه که در اینجا کارهای سبک پیدا نمیشه. اگر کدام بودجه باشه، بودجه کوچیک، اینا میتونه کارهای ساده تر کار بکنه. و دوستای عزیز، قسم که شما میبینین اینجا تقریبا 7-8 نفر عیاله و این تنها در سر این بنده خدا است. کسایی که میتونین کمک بکنین از طریق بنیاد خیری مهربانی، شما میتونین کمک ها را به مستحقین برسونین و ما یک مقدار صحبت میکنم اینا اگر بیتونه کارهای سبک بکنه. دوستای عزیز، اگر کدام بودجه داشته باشه در کارهای خیلی سبک، یک ترمیم سرک باشه یا کدام کار خیری عمومی باشه، اینا میتونه کار بکنه. سلام علیکم، خوب هستین؟ خوب، شما بخیر؟ بخیر هستین، سلامت باشین. چی رقم است وضعیت اقتصادی؟ وضعیت روی صفر دیگه. نه خب دوستان عزیز، یک چیز دیگه هم هست که اینا یک فرزند یک ذره مریض جلدی هم داره و او برای فعلا با کمک خدا که دوام مصرف کنه، برای فعلا وضعیت مریض جلدی از اینا بهتره و باز هم اگر در صورتی که نیاز شود باز از این مریضی هم از این میتونیم که معلومات بگیریم که اینا به چی حد و کی اینا رو کمک کنه و چی رقم هست. فقط یک دکتر میگه دوای از اینا رو پرداخت من بنده خدا دیگه کدام توانایی خرید دوا اینا نداره. فقط یک بار کابل برده و هنوز خوب نشده. و چطور اگر کدام کاری خیلی سبک باشه، به چی حد شما میتونین کارهای در اینجا پیدا میشه شما انجام بدین خودتون؟ مورد کارهای از خاطر چیم در جاهای آوری میکردیم سرک چیزا که باشه میتونم. دیگه در قچر و طرف کار نمیتونم و دلی مثلا کشاورزی چیزا. دوستای عزیز، اگر کدام کسی باشه که در کمک بکنه بنده خدا یک مقدار معاشی که ما برای پرداخت بکنیم خیلی خوب است، میتونه سرک ترمیم بکنه یا کدام کارهای خیری دیگه انجام میده. دوستای عزیز، مستحقین در اینجا خیلی زیاد است و ما امیدواریم که شما حداقل بتونین دستی از اینا رو بگیریم. واقعا در زمستان سرد و اتاق از اینا خیلی سرده و ما امیدواریم که کمک بکنین. بخیر و سلامت باشین.